سلام همگی، خوش اومدید به یه ویدیو جدید همراه با مهمون ویژه. در ادامه ویدیو توضیح میدم که ویدیومون از چه قراره و ایشون کیه. بچه ها، قبل از اینکه ایشون رو به شما معرفی کنم خیلی بابت حمایتتون واقعا مرسی. واقعا اصلا باور نمیشه که توی اولین ویدیوم انقدر ویو بگیرم، نزدیک به چیزا بکنم 30-40 ویو گرفتم و بهتر از اون 18 تا سابسکرایبر گرفتم و نمیدونم تا این ویدیو آپلود شه زیاد میشه یا نه، ولی 18 تا سابسکرایبر گرفتم توی 5 روز فکر کنم توی اولین ویدیوم. بعد چند تا لایک گرفت. وای کامنت ها، واقعا عاشق کامنتاتون بودم بچه ها. من باور نمیشه که اینقدر کامنت های خوب برام بگید. خیلی ممنون. اصلا اون کامنت هایی که برام گذاشتید یه انگیزه زیاد بهم داد که دوباره واسهتون ویدیو بذارم و واقعا خیلی دوست داشتم. بابت حمایتاتون خیلی ممنونم. عاشقتونم. کسایی که از ویدیو قبلی اومدن واقعا خیلی دوستتون دارم و واقعا دلم نمیومد که به خاطر بابت حمایتاتون و اینا تشکر نکنم، چون واقعا حمایتاتون عالی بود. خب الیسان، اصلا ویدیو چیه؟ ایشون اسمش الیسانه، خب، و داداشمه، 7 سالشه، متولد سال 1396 و آره دیگه این چیزی بود که میتونستم درباره شناسایی داداشم توی کامنت ها برام بنویسید که بیشتر با شما آشناش کنم. امروز یه بازی آوردم که ببینم الیسان منو آیا میشناسه یا نه. و این چالش یه جوریه که کمک میکنه که شما هم منو بیشتر بشناسید. حالا بریم سراغ ویدیو که در ادامه ویدیو توضیح میدم که بازیمون از چه قراره. بازیمون از این قراره که من قراره که از شما مورد علاقه هام بپرسم یا هر سوالی باشه، خب در مورد خودم بپرسم که ببینم اصلا تو منو میشناسی؟ مثلا داداش گرامیم مثلا هستی، آیا منو میشناسی یا نه؟ حالا آره یا نه نیست، یه جور دیگه است. مثلا بذار برات مثال بزنم. من میپرسم که الیسان رنگ مورد علاقه من چیه؟ من سوالای سخت‌تر از این انتخاب کرده بودم ولی دیدم که آیکیوی ایشون یه ذره پایین‌تره، مثلا بازی در نیار یه ذره پایین‌تره و نمیتونه به سوالم جواب بده. مثلا میپرسیدم که برند کفش مورد علاقه چیه؟ همینجوری میموند. واسه همین مثلا راحت‌تر پرسیدم، مثلا غذا، ماشین، ورزش و رنگ و اینجور چیزا دیگه. من وقتی ازت پرسیدم قرار نیست که همینجوری شانسی یه رنگو بگی. من قرار که برات 3 تا گزینه بدم. خب گزینه مثلا میگم که رنگ مورد علاقه من چیه؟ سبز، آبی یا قرمز. تو باید یکی از اینا رو انتخاب کنی و به خاطر اینکه تقلب محسوب نشه و من الکی نگم که آره جواب تو درسته، میام چیکار میکنم؟ میام تو اون 3 تا جواب درست رو توی دفتر مینویسم که الیسان نبینه. قبل از اینکه الیسان جوابو بگه میام مینویسم و براتون نشون میدم توی دوربین و الیسان هم جواب میده، ببینیم که آیا اون چیزی که من نوشتم رو گفته یا نه. آره پیم اومد. بریم سراغ ویدیو. آماده ای؟ نه بذار بریم. خب اولین سوال رو همون رنگ مورد علاقه من چیست؟ 3 تا گزینه داریم: صورتی، سرخابی، بنفش. بذار اول من بنویسم جوابمو، بعد شما جواب درست رو بگید. خب بگو. بچه درباره خطم عذر میخوام، کوچه باگمان شکفته ظاهر. بنفش؟ درست گفتی. تبریک میگم، داداش نمونه. آفرین. خب یک امتیاز تو گرفتی. تبریک میگم.
سوال بعدی درباره غذای فست فود. خب غذای بیرون: پیتزا، پاستا، برگر. پاستا. وایسا من بنویسم. باید یه سوال دیگه مطرح کنم. دوباره میگم. سیب زمینی سرخ کرده، مرغ سوخاری، قارچ سوخاری. وایسا بنویسم. بگو. سیب زمینی سرخ کرده. درست کافی. توی همیشه وای خطا اونو سفارش میدی. همیشه اول. نه مرغ سوخاری هم دوست دارم ولی سیب زمینی رو از اون بیشتر دوست دارم خودم. منم دیگه مثل تو. آره. ولی اگه مثلا مرغ و قارچ و اینا بگیرم من این ویدیوی تو نیست عزیزم. خب تبریک میگم، یه امتیاز دیگه هم گرفتی. یه ماشین میپرزم ولی ماشین ایرانی نه، خارجی. بنزینا ایرانیه بچه ها؟ آره. نه من فکر هم ایرانی هم خارجی. خب هرچی ماشینای مدرن، گرون، زیبا، لاکچری. بوگاتی، لامبورگینی، بنز. وایسا بنویسم. امیدوارم درست نوشته باشم املاشو. بگو. خب بگو. بچه کات زدیم به خاطر اینکه مامانم کار داشت واسه همین، نگی که سوال بعدی درباره مدل نه ورزش: فوتبال، شنا، بسکتبال. واسه بنویسم. بگو. فوتبال. اشتباه بگو. یه امتیاز من گرفتم. 2-1 در من. 2-2. بله. آره 2-1. سوال بعدی کشور مورد علاقمه. اینو درباره‌اش دیگه خیلی صحبت کردیم. آره. کانادا، ترکیه، امریکا. کانادا. ایوای ننوشتم. خب اصلا نمیذاری، مهلت نمیدی عزیزم. بابا من یه ذره صبر کردم هنوز. بچه الان یه ذرم وایسی میاد منو میخوره اونقدر که عصبانی از دستم. باشه اون سوال رو نمیپرسیم. شهر ایرانی میپرسیم: شمال، مشهد، شیراز. وایسا بنویسم. بچه دیده نمیشه. چیه؟ شمال، مشهد، شیراز. مشهد. اشتباه گفتم. شمال. واقعا یا نمیدونستی؟ واقعا شرم‌آوره. من هدفون رو ترجیح میدم، هندسفری رو ترجیح میدم یا ایرپاد. وایسا بنویسم داشته باشم. هدفون. اشتباه. هندسفری. هندسفری واقعا کارش راحت تره. ایرپاد نمیدونم شارژ میخواد، زودم خراب میشه اگه درست حسابی شو نخریده باشی. هدفون کلی بزرگه، بعد شارژش تموم میشه، باید بلوتوث و کلی چرت و پرت. ولی هندسفری هر وقت خواستی بزن به گوشی، بعدش قشنگ توی خواب، توی هر جا، توی مدرسه، توی دانشگاه مدرسه پارت میکنن. نه بابا اینجوری کن. سوال بعدی مدل ناخون مورد علاقه. دوست دارم لاک داشته باشم، دوست دارم کاشت داشته باشم، یا دوست دارم ژلش کرده باشم. ژلش چی میگن؟ وایسا بنویسم. بگو. چی گفتی؟ لاک، کاشت، ژلش. ژلش. اشتباه. کاشت. من یه بار تا حالا کاشت نکردم ولی خیلی دوست دارم. بعد از اینکه مدرسه ها تموم شد قطعا میکنم.
یه بار ژلش کردم توی تابستون قبلی پارسال هنوز نشده دیگه. واقعا پشیمون شدم. هم ناخونای خودته، بعد تا 2 هفته 3 هفته نمیتونی پاکش کنی. داکو همینجوری میزنی بعد پاکش میکنی، ولی ژلش رو نمیتونی پاک کنی. خیلی اعصاب خورد کنه. اگه ناخوناتون بلند باشه مثل کاشته خوشگله، خب، ولی اگه ناخوناتون مثل من کوتاه باشه و به ژلش کنید واقعا پشیمون میشید به نظر. آره همون لاک بهتره تا ژلش. عزیزان سوال بعدی نوشیدنیه مورد علاقمه. نوشیدنی گرمه مورد علاقم. خب من هات چاکلت، کاپوچینو، قهوه. وایسا بگو. کاپوچینو گرمه. ها گرمه. من از قهوه متنفرم. کاپوچینو. چرا اینجوری؟ کاپوچینو. نمیدونم اصلا املاشو دارم درست مینویسم یا نه. واقعا تا حالا اینا رو به فارسی ننوشتم چون همش خارجیه. به خاطر اینکه ویدیوی اولمه که دارم با تو میگیرم واسه همین نخواستم که مجازات بذارم، ولی اگه بچه‌ها درخواست کنن یه ویدیو دیگه میگیریم اونجا دیگه مجازات خواهیم داشت. مطلق شدم. اگه اونجا ببازی، اونجا یه ذره خودتو آماده کن، اینقدر اسکل نباش. مطمئنم یه کوچولو هم که شده پیشرفت میکنی. علیسان من راهنمایی رو دوست دارم، دبیرستان رو دوست دارم یا دانشگاه رو دوست دارم. تا حالا فقط یه دونه راهنمایی، الان راهنمایی هم، ولی حالا بنویس یکیشو دوست دارم. چه گوزدی؟ منم یادم راهنمایی، دانشگاه، دبیرستان. کدوم؟ دانشگاه دیگه. اشتباه گفتم 100% درست گفتی. دانشگاه. سهای 5. نمیدونم امتیاز رو اینجا میارم. بابا من بچه اگه بعضی وقتا صدای این داره میاد یه کوچولو صندلیمون قش داره واسه همین زیاد بهش دقت نکنید. خب بعدی 10 تا سوال پرسیدی دیگه. الان 4 5 نه نمیدونم چند تا سوال پرسیدم. 10 تا پرسیدی. 2 تا دیگه هم میپرسم بعدش دیگه واقعا تموم میکنی. متنفرم از این ویدیو واقعا اونقدر که هرس خوردم. خب تیپ مورد علاقه: خونگی، مجلسی، اسپورت. وایسا آخه اسپورت چیه؟ آخه من میدونم اسپورت چیه. بگو. خونگی؟ کی خونگی دوست داره؟ واقعا نمیدونم. اسپورت. اسپورت همه دوم میخوام. چطور؟ خب سال آخر. و 5 مساوی. مدل موی مورد نه 6 علاقه‌م. کوتاه، معمولی، بلند. وایسا. خب بگو. نه دیگه اینقدر از اینجا به اونجا. بلند قبل از اینکه کوتاه کنم چقدر بود اینقدر؟ بچه عکسش اینجا میاد. بلند، معمولی. بلند خیلی کارش سخته. کوتاه هم واقعا بعد از اینکه کوتاه کردم واقعا پشیمون شدم. بچه از این تبدیل شد به این و الان انقدر شده. هنوز کرلیش کردم، مثلا کرلیش کردم باز شده، رفته بودیم بیرون باز شده و من باختم. خیلی خیلی ممنون میشم که به خاطر این ویدیو هم که شده این ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، کامنت های خوب بذارید بچه‌ها. سابسکرایب هم کنید دیگه که چند نفر باشن که ویدیوهای منو نگاه کنن. اینم از این ویدیو بود. به هم بگی که دوباره با ایشون ویدیو بذارم. واقعا خودم راضی نیستم دوباره بذارم. برای نظرت درباره چالش، درباره نور، درباره صدا، اصلا درباره هر چیزی برام بگید. اصلا درباره قیافم هر چیزی واقعا برام خیلی با ارزشه که نظرتون رو بگید و من اشکالاتم یا خوبی هامو بدونم. اینم از این ویدیو بود. گفتم که این چالش رو بگیرم که بدونم که علیسا منو میشناسه که دیدم زیاد نمیشناسه منو و شما منو بیشتر بشناسید درباره مورد علاقه ها و اینا. تو 6 5 منو گفتی یا 7 5؟
تا یه ویدیو دیگه خداحافظ.